و میریم سراغ این یکی. آشپز که باشی دستت نمیسوزه. این از این و ساندویچ دوم ما آماده شد. اینم برش خوردهش کاملا جوسی و آبو میبینید. سلام عرض میکنم خدمت شما رفقا. امروز میخوام یکی از ساندویچ‌های حرفه‌ای دنیا رو بهتون آموزش بدم. اسمش هست ریب ساندویچ و خیلی هم پرطرفداره. بریم سراغ مواد اولیش. دنده گوسفند مثلا میخوام دنده گوساله داریم، بهش میگن بیف ریبز. میتونید برید از بوچریا تهیه بکنید. سایزاش هم تقریبا یک وجب باشه کافیه این سایزش. حالا اینا رو من بستم و نشون دادم. یه دونم اینجا بسته نشدهش هستش. بریم سراغ مواد اولیه. بس برای هر نفر نیاز به یه تیکه از اینا داریم. فرش گرلیک، سیر تازه، رزماری، تایم، سبزی آویشم میشه، پیاز کاراملی و پاپریکا پادر، پودر پاپریکاست و آنین پادر، پودر پیاز، گرلیک پادر، پودر سیر، چیلی فلکس، فلفل چینی و لیمون پپر که دیگه حالا همه تو معرف حضورتون هست و اینم اسموکی پادر، پودر دود بهش میگن. تو ایران هم همه جا هست، میتونید تهیه کنید. دوستایی که خارجن نیاز به یه دونه هم آبجو داریم. البته اینم زیرو الکله. بعد اگه خواستید هر جا خواستید، اسمش هم کروناست. اسم آبجو هم کروناست، از اسمش هم متنفرم. خب باربیکیو سس داریم، سوی سس داریم و نمک و فلفل. حالا اولین کاری که میکنم قبل هر کاری، اینم نخ مخصوص کوکینگ یا آشپزی کردنه. خب اولین کاری که میکنم میام یه تیکه از دندمون رو بر میدارم به این شکل، چند تا از ساقه های پایین رو میکنم و یه مقدار اینو میدنم داخل گوشت میره و رزماری رو میذارم اینجا. این از رزماری. و برای آویشن اینم از آویشنامو سعی میکنم اینم تو کناره ها قرار بدم. اینم به این شکل میاد اینجا و اینم به همین شکل اینجا قرارش میدم. خب حالا یه تیکه نخ بلند من میبرم و شروع میکنم اینو بستم. حالا از کجا شروع میکنم؟ البته زیادم سفتش نکنید. از کجا شروع میکنم؟ از همین جا، از جایی که رزماری رو پایش رو گذاشتم و یه گره میزنم. زیادم فقط سفتش نمیخوام بکنم. این از این و یه دور دورش میزنم. نخو از زیر رد میکنیم، تازه آماده کار میشه. نخم که از اینجا رد شد، این یکی رو میاریم از وسطش رد میکنیم. شما گیر به بستنش ندید، همون دونه دونه هم ببندید، براتون راحته. این به این شکل آماده شد و میام دستمو میذارم تو نقطه بعدی، مثلا میذارم اینجا و شروع میکنم کار کردن. خب اینو که گذاشتم، از جایی که انگشتمو گذاشتم، این نخم از اینجا درش میارم. حالا اینا رو من دونه دونه میبندم و برمیگردم. خب مرحله آخر که رسیدیم، نخ و قطعش میکنیم به این شکل. سیرامونم اینجوری جاسازی میکنیم زیر نخا. این نخا بعدن شل میشه وقتی که پخته میشه. این سیرا رو هم میذاریم، هم طعمش در میاد و هم کمک به مزه دهیش میکنه. این از این. خب اینم از سیرامون. سیرم هر مقداری که دوست دارید بزنید بهش. خب اینم از این. اینم مرحله آخر و میایم سراغ ظرفمون. اینا رو میذاریم داخل ظرف به این شکل. کمی سوی سس تو قسمت مختلفش میزنم و این از این. سوی سس هم پوکش میکنه، هم خوشمزش میکنه و هم خوشخوراکش میکنه. این از این و میریم سراغ آبجومون. اینم پرش میکنیم و اینا رو حسابی میذاریم داخل آبجو.
به اندازه 1 ساعت بمونه. حالا اینا رو من برشون میگردونم، میذارم استراحت کنه و برمیگردم. این آنین پادرمونه، یه قاشق چای خوری گارلیک پادر، چیلی فلگ و لیمون پپر. اینو میتونید اگه استرالیا هستی کورز و بولبور تهیه کنید، برندش خیلی خوبه و بعضی وقتا من قدیما زیاد میگرفتم ولی هوا میخوره مرطوب میشه. حالا پاپریکا پادر 2 قاشق نیاز داریم، 1 و 2، یه مقداری هم بیشتر میخوام. خب این از این و میریم سراغ پودر دودمون، اسموکی پادر. این هم به اندازه 1 قاشق اسموکی پادر بهش اضافه میکنیم، بذارم کنار. و اولیو اویل به اندازه‌ای بریزید که تمام مواد داخلش هم بخوره و یه مقدار کمم باربیکیو سس. خب موادمون آماده شد. اینم از ببینید اینا هم داخل ظرفمون تو آبجوست. بعد 1 ساعت درش میارم و مواد رو باهاش آغشته میکنم. خب این از این آبجو رو خارج کردم ازش و این ببینید رنگ گوشت رو ببینید تغییر میکنه، اگه داخلش بمونه یه مقداری رنگ پریدش میکنه. این از این. حالا میایم سراغ موادی که باید بزنیم بهش. به هر کدوم 1 قاشق. اینم مواد مرینیدمون. اینجا دیگه فقط باید با دست کار کنیم. شروع میکنیم این مواد رو به همه قسمت ها زدن. حالا کلش رو آغشته میکنم و برمیگردم. خب اول یه فویل میذاریم، بعد بیکینگ پیپر و میاریم اینا رو اینجا. اینجوری هم بذاریم فکر میکنم بهتر باشه و راحت تر ربط میشه. این یه دونه سیرم اینجا مونده، بفرستم بره داخل. خب این از این. و البته اگه قصد دارید که رستوران بزنید یا تو ساندویجی اینو استفاده بکنید به مقدار زیاد، همه اینا با دستگاه درست میشه و آماده میشه خیلی راحت و پروسش خیلی راحت تره که تو خونه بخوای یه دونه یا 2 تا درست بکنید. این از این میره رو فر با 180 درجه سانتیگراد و گردش. خب اینم از دمای فرمون 180 درجه و اینم به صورت گردشی گذاشتم که تو همه قسمتاش باشه. رفت داخل فر، تقریبا فکر میکنم 2 ساعت زمان میدم. اینم از این. نخا رو به این شکل باز میکنیم و اینا کاملا آبدار و خوشمزه شده. اینا رو کلا از دورش ور میداریم و مطمئن میشیم که دیگه چیزی روش نمونه، چون قراره رو گریل بره طعم سوختگی میگیره. حالا کاری که میکنیم اینه، اینم روغنشه، این روغن مواد مرینیدشه و اینم کامل به این شکل روی این میدیم. این چربیه و به خوشمزه شدنش کمک میکنه. حالا نون هم داشتیم، اینم از نونمون هم اینجوری به این شکل برش میدیم و کمی از روغن این کف نون میمالیم. الان میره رو گریل، این کاملا خشک و خوشمزه میشه. پیازمون هم که آماده است، فقط میریم تو حیاط روی گریل. باقی فیلمو بهتون نشون میدم. خب این از ریبزامون، یه مقداری نمک و در انتها
فلفل به این شکل و میریم برای توست کردن نونامون. نونامون هم زیاد خشکش نمی کنیم، یه کوچولو فقط روی گریل بمونه کفایت میکنه. اگه دوست داشتید یه مقداری هم روغن کره میتونید بزنید. ببینید چه بارون قشنگی هم داره میاد و ما هم داریم اینجا خیس میشیم. البته لطفش به همینه. به به فیلم بردارمون هم چه میکنه. فیلم بردار خیس شده ایبی نداره. خب ببینید فقط میخوایم روش یه خط بندازیم به این شکل و طعم اسموکی چوبو بگیره. اینم از این برش میگردونیم از این طرف. خب حالا کاری که میکنیم و مهمتر از همه است این از نونمون، مقداری کف نونمون سس باربیکیو میزنیم به این شکل. خب میریم سراغ پیاز. این پیاز هم من قبلا داغش کردم. اینم یه پیاز مشتی میره اینجا و یه دونه این دنده ها رو بذارینم من رژیمم کم چربه رو بردارم. اینم میادش اینجا به این شکل فشار میدیم کاملا. خب این از این و میریم سراغ در آوردن استخونش. اینم از استخونش در میاریم. این از این یکی رو هم بزنم. به به این ببین این گریل شده عالی. و یه مقداری هم پیاز و میریم سراغ این یکی. آشپز که باشی دستت نمیسوزه. این از این و ساندویچ دوم ما آماده شد. خب امیدوارم که اینم ورش دارم از اینجا بذارم کنار. امیدوارم این فیلم لذت کامل برده باشید و اینکه شما هم حتما اینو درست بکنید. خیلی ساندویچ باحالیه. بذارید من یکیشم اگه شد براتون برش بزنم و ببینیم به چه شکله. اینم برش خوردهش کاملا جوسی و آبو میبینید کاملا جوسی و آب داره. اینم ما میخوریم به سلامتی شما. خودم خیلی عوض کردم. دوستتون دارم. دمتون گرم. خدا نگهدارتون.